نحوه بستن کمک جلو سوزوکی دیاره 650 که ایرادش خرابی کاسه نمد بوده. کاسه نمد رو تهیه کردیم براش. کاسه نمد سایزش هست 4355. بله 4355 تک لبه، یه طرف فنر داره. خب در ابتدا سنبه سوپاپ خود کمک ها میبند. ببینید این قسمت ته خود سوپاپ کمک اگر که بخواد براش آچار بسازید که میتونید الان این مهره 32 هست یا مهره بذارید سر یه شافت جوش بدید یا میتونید یه پیت باشه بذارید سر یه شافت. حالا اگر که در مواقعی نخواستید حالا مثلا یا میل کمک های باز کردید و به این صورت بود که سایزی خود سوپاپش نمیدونستید به چه صورتیه، یه چنین پروفیلایی هست تو پره 4 گوشه 3 گوشش هم اینا هست میتونید داشته باشید. مثل الان که من استفاده میکنم چون بعضی وقت هست برای یه محصول نیمی صرفه که بخوای ابزار بسازی. الان من سوپاپا گذاشتم، فنر رو گذاشتم و بعد از فنر خود میله کمک یا لوله کمک. تا این نقطه تنها قسمتی که هست و باید شما انجام بدید زمانی که میخواد این سنبه رو ببندید، 2 تا حلقه شما دارید. یکی از این حلقه ضخیم تره، یکی پهن تره، در عین حال نازک تره هست. این حلقه ای که نازک تره این قسمت از کمک میل کمک سوار میشه و حلقه ضخیم تر بعد از اون. این کاره چیه؟ این زمانی که میل پرس میره پایین خودش حالت بوش عمل میکنه مثل رینگ پیستون. این خودش حالتی رینگای پیستونه داره و قسمت بالایی که ضخیم تره تو جداره خود پاچ کمک قرار میگیره. به خاطر اینکه زمانی که ترمز گرفته میشه در یک راستا میل کمک حرکت نکنه. اگر که در مواردی دیدید که میل کمکی رو موتور هست، یعنی میل کمکی جلو و موتور نفس داره، در صورتی که کاساسات فرمونش ایراد نداشته باشه و ریگراژ باشه، دیدید میل کمک تو پاچ کمک داره حرکت میکنه، یا این بوش روش نیست یا این بوشه گشاد کرده، خیلی محدود میشه و خیلی کم میشه که این بوش گشاد کنه. احتمالا تو بازا بس کردن یا فراموش کردن یا حالا نذاشتن روش، طبق هر عنوانی که هست این بوش کارش اینه که این قسمت قرار میگیره. این دوربینا بیارید جلو، توی این قسمت قرار میگیره که روی این بوش واشر میاد و روی واشر کاسه نمد. به این حال الان من میل کمک ها حلقه اولیه میل کمک ها گذاشتم، سوپاپ فنر و بوش خود سوپاپ. این بوش هم قشنگ مشخصه از یه طرف سوار میشه، از این طرف نه، از این طرف سوار شد. بعد از اینکه سوار شد دیگه پاچ کمک ها میذارید رو کار به این صورت. پیچ های تخلیه کمک واشری مسی میخواد، اینم پیچش 10 و هم واشر مسی نیازی به تفلون چسب نداره. به این صورت میبند.
بیارید آقا. من تا این مرحله رو به خاطر اینکه شفتم و از شفت خام استفاده کردم و تو پره، به خاطر دستگیره نمیبندمش بگیره، چون اهرمن بلند میشه. میذارم ای زمین و با پا میگیرمش. آچار فرانسمو، این از آچار سنبه کلازم، و بعد پیچ تخلیه یا پیچ ته کمک ها میبندم. اگر که با تورک صفر کردی تا 150 نیوتن بار کافیه براش. به این صورت کافی. و دیگه آچار فرانسه رو در میاد. این شفت ها خیلی خوبه، هم عرض کردم 3 گوشش هست هم 4 گوشش. چند تا ضربه بزنید در میاد. اینا تو سایزای متفاوتش هست. الان این 12 از 8ش هست، 9ش هست، 10ش هست. میتونید داشته باشید برای یه سری مواقع خاص. خب تا تو این قسمت سوپاپ کمک بسته شد، محکم شد. الان ببینید نقش بوش اینجا مشخص. اگر که این بوش نباشه ببین کمک چجوری بازی میکنه، از صداش هم مشخص. پس الان بوش را قرار میدید و بعد از بوش واشه. زمانی که خواستید کاسه نمدو جا بزنید خیلی راحت تره که اول این بوش را جا بزنید بعد کاسه نمدو. حالا قبل از اینی هم که بوش رو بخواد بزنید یه مقداری که روغن دور تا دور این بوش بیاد بهتره. به این صورت. برای جا زدن کاسه نمدی نو، موتورایی که مخصوصاً کورسی کمکشون زیاد باشه، مثلا موتورهای کراس، موتورهای تریل و مخصوصاً هم تو پیست سواشن، اگر که سعی کنید، چون یه مقداری میل کمک در اثر بازی کردن زیاد داغ میکنه و تا حدودی کاسه نمد اذیت میشه. اگر که از گریس های نسوز استفاده کنی خیلی بهتره. این گریسه هم باعث میشه که مخصوصا برای حالا این موتور که کاسه نمدش تک لبه، برای موتورهایی که 2 لبه مخصوصا طرفی کاسه هم رو به بالا هست، همین گریس باعث میشه که دیرتر کاسه نمد خراب بشه و حتی فنرهای زنگ بزنه. اون خاصیت لاستیکی بودنش 2 تن دام میکنه. همیشه هم دقت کنید که به میزانی باید گریس خورده بشه این طرف، چون که قسمتش واشر داره امکان نداره که گریس وارد سوپاپا بشه. یه سری هم موتورها هست که حساس تر کمکاش اینا و سوپاپای هوا داره. خیلی باید دقت کنید که گریسا داخلی خودی روغن هیدرولیک کمک نشه. یه مقدار من تربش کردم داستانه کاسه نمد جا زدنم به این صورته که من در ابتدا دوربینه یه مقداری بیاید وسط، من رو همین درد گریس من مثال میزنم که بزرگتر باشه. این در زمانی که شما میخوای کاسه نمد رو بذاری این اشتباهه که به این صورت صاف بذاری. بهتر اینه که طرفی قسمتی از کاسه نمد رو درون شافت بذاری و یه مقداری بکشیش رو به بالا و به صورتی دورانی، یعنی به این صورت. من میارم
فشار میدم و به این صورت دورانی میچرخونمش. حالا میتونید بیاید روی این قسمت کاسه نمد ببینید. من به این صورت میگیرم، دوربینو بیارید این طرف که جهت دست من مشخص باشه. من با این دست با این انگشتم کمک میکنم به کاسه نمد. ببین یه طرفش جفت کردم، جا زدم و حالتی چرخشی تابوندمش و کاسه نمد رفت جا. اگر که توی این مورد دقت نکنید احتمال داره که دم خود میل پرسا زائده داشته باشه یا پلیسه داشته باشه و کاسه نمد ببره. اگر هم کاسه نمد ببره خودش باعثی روغن ریزی میشه و نشتیه روغن. خب تا این مرحله الان کاسه نمده نو را من گذاشتم با کاسه نمده کونه خودش. اینا توپی داره، میتونید توپیاشو تهیه کنید و با توپی جا بزنید، همون توپی بدید. الان من میارم ببینید، بدونم که این بره ساپورت. اینا رو میتونید با این توپیا جا بزنید، هم با چکش ضربه میتونید جا بزنید، هم با پرس که یه لوله دیگه هم بیاد و بره زیر بار پرس. اما در مواردی همچون مثلا این موتورهایی که خیلی کمیابه و کم هستن، بهترین گزینه اینه که از کاسه نمده کهنه خود موتور استفاده کنید و جا بزنید. اگر که مواردش خاص بود میتونید بار از کاسه نمد بردارید توسط سنگ به این صورت. سعی کنید از ماسک استفاده کنید و دستکش در حدی پلیسه نداره که بخواید به همین صورت چرخشی میچرخونید. این راه شما اکثر کاسه نمدایی یا که خاصی عوض کنی به همین صورت میتونی تا حدودی کاسه نمد و دورش رو برداری و از همون کاسه نمد مستهلکش استفاده کنی برای جا زدن به عنوان ابزار کار. یه مقداری هم که دوره چرب باشه بهتره. چرا؟ وقتی که کاسه نمد رو جا زدی این دیگه نمیره پایین کیپ بشه و خف بیفته. به این صورت و ضربه میزنی. خب داستان ضربه زدن با چکشم من سعی میکنم تو اینا بدون هیچ گونه ابزاری، یعنی با حداقل ابزارالات استفاده کنم و کار کنم که شما بتونی به تنهایی بدون داشتن ابزار کار کنی، یعنی بدون داشتن ابزارالات مخصوص. زمانی خاصی کاسه نمد کمک رو جا بزنی، خود بغل یا بشنه چکش باید بماله به میل کمکه. اگر که مواردی خاص داشتی و دیگه ترسی داری و همه ای داشتی که میل کمک ضربه بخوره، میتونی دور تا دوری چکشه دا نوار چسب بپیچی یا پارسه بپیچی که فقط از چکشت بتونی استفاده کنی برای ضربه زدن. یعنی اگر که مماسه با هم بتابه و ضربه بخوره اصلا خط رو کاسه نمد نمیفته. به این صورت و جا میزنی. خب استوپش کن به این صورت. یه مقداری میچرخونید میل کمک ها و تست میکنید ببینید که سری جا خودش نشسته باشه. بله. بعد از اون گردگیره کاسه نمد رو میذارید.
و بعد از گردگیر خارش میذاری. تفاوت این با یه نسلای قبل ترش در اینه که خار بعد از گردگیر قرار میگیره. به این صورت. اینم از جفت شدن خار. در مرحله بعد ریختن روغن هیدرولیکه. تو این مرحله 300 تا من فعلا روغن هیدرولیک میریزم. « 300 میلی لیتر. به این صورت کمک رو خیلی آروم پایین و بالا میدم تا هواگیری بشه. « 300 میلی لیتر من روغن ریختم. فنه رو از طرفی که متراکم تره وارد میل کمک میکنم. به این صورت کمک رو پایین و بالا کنید. میل کمک حتما تا پایین باشه و بعد روغن هیدرولیک. میریزید تا لب به لب میل کمک. بیارید روغن. مقدار به مقدار که روغن میریزی چندی مرتبه باید کمک ها پایین بالا کنی تا خودش هواگیری کنه. مخصوصا برای کمک هایی که سوپا پاش خیلی سوراخاش کوچیکه. خب الان لب به لب میزان روغنی که برای این محصول شما نیاز دارید « 300 تا 300 تا 600 تا 750 میلی لیتر روغن هیدرولیک برای این محصول شما نیاز دارید. خب در گزینه بعدی شما واشر رو میذارید. یه مقدار میل کمک رو میدید بالا که واشر قشنگ تخت باشه، به این صورت نباشه. ببینید قشنگ. و بعدم یه بوش داره، بوشش رو میذارید. وقتی که بوش قرار گرفت در آخر مهره یا پیچ سر کمک رو میبندید به صورتی که داستان مهره بستن سر کمک هم به این صورته که من اگر که دستم به همین صورت باشه و بخوام ببندم سخته. بهتر اینه که دستم رو تا جایی که میتونم به این صورت ضبط دری کنم و با هم بچرخونم. چرا؟ مخصوصا برای پیچ هایی که سر کمک این محصول آلومینیومیه، اگر که توی این مورد دقت نشه رزوه های سر پیچ ها خراب میشه. پس دستم رو تا جایی که میتونم ضبط دریش میکنم و بعد
میتابونم. الان اگر که شما دقت کنید ببین من اگه بخوام بچرخونم این بده، ببین دستم یه ربع دور بیشتر نمیتونه بچرخ. وقتی دستم به این صورت باشه و بذارم همزمان دو تا دستم رو با هم میچرخونمش، راحت تر مهره جفت میشه. ببین همین جوری هم به سختی میشه. ببین الان گرفت و کیپ شد. تا آخر میبنده. اگر که یه نکته هم بگم، اگر که این قسمت هم نشتی داشت، نشتی روغن داشت که یه اورنگ داره، این قسمت اورنگشو عوض میکنه. اگر هم نشتی روغن نداشت، موقع شستشو کردن خیلی دقت کنید که اورنگش زیاد تو بنزین نبوده، چون اورنگا اگر که بیش از حد تو مواد نفتی بمونه به صورت آزادانه باد میکنه و خراب میشه. و به همین صورت این تکمیل کمک جلو سوزوکی دیاره 650. حالا اگر که موتور اینجا می بود، من کمک ها جا می زدم، کرپی ها پایینش ها محکم شده و پیچ سر کمک ها صفر می کردم. حالا کرپی نیست، کمک ها می بندمش بگیره به این صورت و یه فشار ضربه ای که بهش بیارم کافیه. ببینید در همین حد تمام. و این هم هیچ ردی از ابزار روی سر کمک نموند. به این حال این دیگه آماده نصب، به شرط اینکه تا سالیانه سال روغنم نده.